آقا جلیل برامون از ماجرای این غذا و قدمتشو اینکه اصلا این غذا کوفته ریزه از غذای سنتی یزد. از خیلی قدیم ما مادر بزرگمون مادرمون این غذا رو طبخ میکردن. اسمش کوفته ریزه است. کوفته ریزه است. مواد اولیه‌اش هم گوشت هست و نخود نیم کوب شده. گوشت گوسفند. نخود خام نیم کوب شده هست. به اضافه ادویه‌های خاصش که زردچوبه و فلفل و زیره سبز و زیره سیاه. هر دو مدل زیره هم داره. آره هر دو مدل زیره هم داره. خودتون جزء غذایی هستش که دوستش داشته باشه از قدیم؟ آره. این کوفته ریزه دو مدل هم درست میشه. یکی برنج داره و آرد نخود. اینی که ما الان می‌خوایم درست کنیم گوشت نه برنج نداره. این نخودش هم نخود نیم کوب شده است. نیم کوب شده. خب پس بریم که اولین کاری که می‌کنیم گوشت و پیاز رو چربیش رو نیم کوب می‌کوبیم. هر کدومو بگی من تقدیمتون می‌کنم. از اینا رو یه قلوه گویی بسنده پیاز اولش پیاز و قلوه‌گاه گوسفند رو باید بریزیم توی این هاون. اینو می‌کوبیم خوب برای که آب مزه دار بشه. اینو کاملا باید کوبیده بشه. اینقدر باید بکوبیم که دنبه و اون پیاز که یعنی در واقع گوشت چربیه روی دنده میشه دیگه درسته؟ اون باید کامل له بشه. کوبیدنش تموم شد. آره کوبیدنش دیگه. اینم دیگه جوش اومد و آماده است. الان میریزینش توی این؟ آره اینو الان خب پس بریزیم. من اینو هم بزنم که این باز شه. آره اینو باز گفتی. خب الان که اینو ریختیم باید یه ذره تو آب بمونه بجوشه. بعد بریم الان سراغ درست کردن خود کوفته ها. آره خب پس بریم. الان گوشتو بعد نخود اضافه می‌کنی. این نخودیه که پودرش کردیم ولی آرد نشده. دونه درشت و زبره. آره زبره. بعد پیاز اضافه می‌کنی. زردچوبه و نمک و فلفل سیاه. زیره سبز. چرا دو مدل زیره میریزین؟ عطرویش. این آبی که اضافه میکنیم برای چیه؟ برای که حالت خمیرمون بهتر بشه. تا جایی اضافه میکنیم که دیگه بتونه فرم بگیره. آره. چرا همه گوشت رو نریختین؟ گوشتمون زیاد بود. یه درصدی داره. آره درصدی. تناسبی بین اون آرد نخودی که آره. گوشته باشه. بعد اینو چجوری تنظیم میکنین که سفتیش به یه اندازه‌ای چقدر باید باشه که توی آب وانره؟ چون اگه میدونم اگه دقیق نباشه اون درصده ممکنه تو آب باز شه. خب بس الان گوشتمون چسبندگیش درد باشه که بازم وانره. تمام. الان که خمیرمون کاملا آماده است. حالا یه حالتی شده که اصلا به دستتون هم دیگه نمیچسبه. با آب تنظیم کردید رطوبتش. دیگه اسمش هم روشه دیگه کوفته ریزه. آره. باید ریزش. چه بویی داره این انگار آب گوشته. اصلا چه بویی گره. آره آب گوشته. به به. دستونو بزنیم تو آب. آبو میزنیم که نچسبه. آره نچسبه. به اندازه یه دونه گردو گوشتو برمی‌داریم. کاملا گردش می‌کنیم. به اندازه دونه گردو. شما میتونید امتحان کنید. چشم. اول دستو میزنیم تو آب. یه ذره که به دستمون نچسبه. خیس میکنیم. به اندازه سر انگشت. آره. برمی‌داریم یه ذره اینجوری فرم میدیم بهش. بعدم اینطوری گردش میکنیم. درسته؟ آره عالی. برای که ازم باز نشه هرچی بهتر. ببندیش. آره بهتر. فاصله بینشون رو بگیریم.
منسجم تر میمونه. دیگه رسیدیم به آخراش. آخریه رو من گرد کنم و دیگه تمام. خب اینا الان تمام شد. بعد بریزیمش توی این آب و زردچوبه. آره یکی یکی بذاری داخلش که ازم باز نشه. مواد اون چقدر زیاد شد. یه تعداد خیلی زیادی کوفته ریزه الان به اون اضافه میشه. خب میگفتی همون جایی چقدر اینجا پرنده هست؟ آره پرنده خودتونن؟ آره دقیقاً دغدغتون این بود که غذای قدیمی داره فراموش میشه. آره غذای قدیمی داره فراموش میشه. خیلیاش دیگه نیست. الان هم اونایی که اومدن دارن این رو درست میکنن متاسفانه مدل قدیمش نیست. خودشون به چیزهای جدیدی رو بهش اضافه میکنن. سبزی‌های معطر اضافه میکنن، برنج اضافه میکنن، داخل آبش گوجه میریزن. ولی اصلش همینه که ساده خلاقیت اضافه شدن به آشپزی همیشه توی طول تاریخ و طول زمان چیز جالبیه، ولی باید اون اصالت هم نگه زمان لازم داره. اون نیم ساعتی میشه. نیم ساعتی میپزه؟ آره نیم ساعتی میپزه. الان آبگوشتش هم بریزیم بهش اضافه کنیم مقداری. آب هم رضا بفرمایید. دست شما درد نکنه. به به به. این هم شد کوفته ریزه یا کوفته یه چیز دیگه هم میگفتین. کوفته نخود. کوفته نخودک. نخودک. ولی یزدی‌ها میگن نخودک. یه نه رو میگن. ما میگیم نخود، شما میگین نخود. به به. تموم. درستش کردیم دیگه. کوفته ریزه. آقا جلیل واقعا ممنونم. بفرمایید. بریم شروع کنیم.